نسیم شمال بی کس وطن. ای غرقه در هزار غم و ابتلا وطن، ای در دهان گرگ اجل مبتلا وطن، ای یوسف عزیز دیار بلا وطن، قربانیان تو همه گلگون قبا وطن، بی کس وطن، غریب وطن، بی نما وطن. ای جنت معارف ویران شدی چرا، از رخت علم یکسره عریان شدی چرا، در آتش جهالت بریان شدی چرا، ای بی معین و مونس بی اقربا وطن، بی کس وطن، غریب وطن، بی نوا وطن. ای باغ پرشکوفه گل و یاسمن چه شد، آن نزهت و طراوت و سرو و سمن چه شد، بر عاشقان کشته نزار و کفن چه شد، گریان به حال زار تو مرغ هوا وطن، بی کس وطن، غریب وطن، بی نوا وطن. عریان ز چیست پیکرت ای مادر عزیز، کو لعل و گنج گوهرت ای مادر عزیز، شد خاک تیره بسترت ای مادر عزیز، نو باوگان تو ز غمت در عزا وطن، بی کس وطن، غریب وطن، بی نوا وطن. ای دخمه فریدون تاج کیان چه شد، کشمیر و بلخ و کابل و هندوستان چه شد، دریای نور و تخت جواهر نشان چه شد، ای تخت و بخت داده به باد فنا وطن، بی کس وطن، غریب وطن، بی نوا وطن. دردا رسید سیل فتن وا محمدا، نبود کس به فکر وطن وا محمدا، در وحشت است روح ز تن وا محمدا، ای تابع شریعت خیر الورا وطن، بی کس وطن، غریب وطن، بی نوا وطن. آن قدرت و شجاعت و جوش و خروش کو، شیران جنگجوی پلنگین پوش کو، جمشید و کیقباد چه شد داریوش کو، ای جای ناز نعمت اعز علا وطن، بی کس وطن، غریب وطن، بی نوا وطن. مادر ببین عروس وطن بی جهاز شد، آخر به طعنه دست اجانب دراز شد، هر شقت نصیب پلنگ و گراز شد، ای خاک تو جواهر لعل و طلا وطن، بی کس وطن، غریب وطن، بی نوا وطن. تبریزیان تمام دچار مصیبتند، طهرانیان تمام به زلزال وحشتند، گیلانیان تمام گرفتار محنتند، از بهر مرد زن شده محنت سرا وطن، بی کس وطن، غریب وطن، بی نوا وطن. اسلام رفت غیرت اسلامیان چه شد، ناموس رفت همت ایرانیان چه شد، دست بلند نادر گیتی ستان چه شد، ای تیره بخت دست ز پیکر جتا وطن، بی کس وطن، غریب وطن، بی نوا وطن. در هیچ کس حمیت و دین و ثبات نیست، جان کندن است زندگی ما حیات نیست، از هیچ سمت راه گریز و نجات نیست، ای مبتلا به درد و غم بی دوا وطن، ای داغدار مرقد شاه رضا وطن. آن عقربی که بر وطن افتاده حاضر است، آن خاین ستمگر جلاد حاضر است، آن خط و ثبت و دفتر و اسناد حاضرند، کردند بر تو ناخلفان ظلم ها وطن، بی کس وطن، غریب وطن، بی نوا وطن.